توی این ویدیو میخوام یه نفر رو بهتون معرفی کنم که صنایع دستی ابرکوه رو احیا کرده به تنهایی. یه خونه قدیمی توی بافت قدیم گرفته و داره این صنایع دستی رو آموزش میده به بقیه. بریم با هم دیگه این خونه رو ببینیم و یه توضیحات هم کلا دیگه خودشون در مورد کارهایی که انجام میدن بدن. گفتم حیف این ویدیو رو بخوام با ویدیو قبلی بگیرم، جدا گفتم بگیرم این ویدیو رو که محتوای بهتری داشته باشه و جزئیات بیشتری رو بتونم توش بهتون نشون بدم. توی ویدیو قبل در مورد ساوات ها توضیح دادم. اینو بهش میگن ساوات که 3 تا دلیل داشته ساختنش. یکی این که سایه درست میکرده بین کوچه ها و مردم دیگه اگه اذیت میشدن یه مقداری توی گرمای شدید آفتاب میتونستن اینجا یه لحظه وایسن، چند لحظه وایسن و خنکشون بشه. یه دلیل دیگهش هم استحکام 2 تا دیوار بوده به خاطر زلزله و یه دلیلش هم اونم یکی دیگه است. یه دلیلش هم اینه که سقف 2 تا خونه رو با هم دیگه وصل می‌کردن و اگر در ارتباط بودن این 2 تا خونه با هم دیگه وصل می‌کردن. حالا از روی پشت بوم توی ویدیو قبل خونه آقازاده رو نشون دادم بهتون که کامل به هم متصل بوده و رفت و آمد می‌کردن. در بزنیم. سلام آقا حامد، توضیحات رو دیگه در موردتون دادم بهتون. بفهم. این هم یکی از اتاقهای این خونه. خدمت آقا حامد رسیدیم، کسی که صنایع دستی ابرکوه رو احیا کرده. دست خوش. این خونه که الان وارد شدید مربوط به دوره قاجار و مشهور به خانه تاریخی قیومی هستش که در این مجموعه هم پایگاه پژوهشی هست فعالیت داره، هم آموزشگاه صنایع دستی هست که گروه‌های زیادی از داوطلبان برای آموختن هنرهایی که فراموش شده و احیا شده به هر حال مشتاقانه میان و آموزش می‌بینن. انشالله که خیر هستش و بتونن آموزش بدن و این اثر به هیچ عنوان دیگه از بین نره و به دست فراموشی سپرده نشه انشالله. ما در خدمت شما هستیم. سر ظهرم اومدم اینجا دیگه، تا اومدم نهارم آماده کرده بود. از قبل باشون صحبت کردم که غذاهای سنتی مربوط به ابرکوه رو درست کنن برامون. یه سفره‌خونه سنتی هم دارن که مثل قدیم دیگه کار نمی‌کنن، فقط باید سفارش روز قبلش بدید که فردا براتون آماده کنن. دیگه امروز خودشون اینجا بودن و آماده کردن برام و حالا بهتون نشون میدم. خب اینم نهار امروز ما. آقا حامد زحمت کشیده غذای سنتی ابرکوه که خودشون دیگه توضیح در موردش میدن. یکی از غذای قدیمی ابرکوه دمپخت علومه. دمپخت علوم تو گویش محلی ما به ارزن میگیم علوم و این یکی از غذای مقوی و خیلی خوبی هم بوده در گذشته چون طبع علوم گرمه و قدیم با پیاز سرخ میکردن با عدس جوشونده و مقداری ترخون و اون علومی هم که خواستن پوست بکنن داستان داره با بزننش تو جوغن، روغن کنتو بهش بزنن و با دست هاون روش بزنن و دست جوغن و یه خورده کار مشکلیه پوستش بکنن و اون مغزی که بیرون میاد از اون علوم قابل به اصطلاح پخت هست که طریق پختش هم تقریبا گفتم. پیاز سرخ میکنم و موادش هم ترخون و روغن کنجد بهش میگن و داخل هم مخلوط میشه و به صورت دم پخت هم تهیه میشه و من بکشم انشالله که مورد رضایت شما باشه جناب. حتما آقا همینجوره، مگه میشه نباشه؟ به خاطر آدمایی هم که تقریبا گیاهخواری میکنن که از غذاهایی است که اصلا گوش داخلش نیست، هیچ مثلا چیزی هم نداره، تمام ارگانیک هستن.
کمتر جایی من 2 تا بشقاب برنج میخورم ولی واقعا خوشمزه بود. جاتون خالی. حالا آقا حامد میگه کلا این نوع غذا از سر سفره ابرکویی کلا رفته، خیلی کم شاید درست کنن ولی خیلی خوشمزه بود جدا. اگر اومدید اینجا حالا باید بیاد پیش آقا حامد خودش براتون درست کنه بخورید. آره هست کومه ویروسه دائم داریم ما. آره میذارم حتما پیجشون رو حالا بهتون میگم، میذارم توی توضیحات که دیگه هماهنگ کنید باهاشون و بیاید و لذت ببرید. بی‌نظیره. آره ما صنایعی که کار میشه که چنته بافی هست و عروسک دوزی، سفره بافی و نمدمالی که حالا میتونیم دونه دونش رو بازدید کنیم و تا بچه ها نیومدن برای کلاس آموزشی ما میتونیم بریم و از نزدیک ببینیم هر کدوم از کارا رو. بفهم. چنته به این کیسه های کوچولو گفته میشه که از جنس ابریشم بافته شده با نقوش هندسی، حالا این بهش گل لاله میگن با گل بته، و داخل این رسم بوده در زمان دوران زرتشت ما که به اصطلاح عروس داماد به عروس هدیه بده، گردنبند، انگشتر، سکه طلا یا هر چیز با ارزشی داخل این بذاره. عروس هم خیلی دلش خواسته ببینه چی براش آوردن، میگه یعنی داماد چی داره تو چنتش برامون، یعنی چی تو چنته دارن برامون، و اصطلاحش میمونه این ضرب المثل از اون قدیم الایام. و توسط یه میله چوبی استوانه‌ای و چند تا سوزن و نخ ابریشم بافته میشه به صورت دندون موشی و اخبارچینه و نقوش هندسی که کار بسیار زمانبری هست، یعنی مدت‌هاشون خیلی ریز بافته میشه. ما اومدیم تبدیلش کردیم به زیورالات سنتی از جمله حالا گوشواره و گردنبند و همه چی هستش که بسیار موندنی و زیبا هستن. بافت این چند تا بافی همونجوری که من گفتم از به صورت دندون موشی و اخبارچین هستش که انداخته میشه و به همین علت هم که چند تا سوزن هستن باید برای نقوش استفاده کنی، همزمان باید میاد همراه آدم، یه مقدار زمان زیادی رو میبره برای بافتش. توضیح میده دایی اکرمی؟ بله این عملیاتی که الان بچه‌ها دارن انجام میدن چله کشی این سفره بافیه که نخ‌ها رو مثل یکی از رو یکی از زیر میارن و اول کار چله کشی که یعنی که از در آغاز کار باید کلا چله کشی رو یاد بگیرن. یکی از صنایع دستی شهرستان ابرکو سفره‌های پنبه‌ای یا سفره خمیر بوده که در گذشته جزء اقلام جهیزیه عروس بوده. رسم بوده مادر عروس به دخترش هدیه بده چون جزء به اصطلاح وسایلی بوده که مورد استفاده قرار می گرفته و بافتش به صورت به اصطلاح کامل از پنبه هست. نقوش هندسی داره، به صورت نقوش هندسی بافته میشه. حاشیه هم که بافته میشه مشهور هست به سلسله و نوع بافتش هم انحصاراً ملیل بافه، یعنی به همین خاطر اصلا نوع بافتش با تمام بافت‌های دیگه متفاوت هست. ملیل بافت هست این بافت و پشت این وقتی تمام میشه مادر عروس باید آستر کنه تا این باید مراسم میگیره به نام سرسفره‌ای. از مادر داماد، مادر خواهر داماد، همسایه‌ها دعوت میکنه که برای مراسم سرسفره بیان. هر کسی سردستی یعنی هر چیزی که تو خونش از کله قندی، مویزی، انجیر خشکی، یعنی هر چیزی که باشه، حنایی، کبریتی، ادزنی چیزی باشه میاره و سردستی وارد خونه مادر عروس میشه. مادر عروس هم به اتفاق همگی میبرن از کارگاه و شروع میکنن برای آستر کردنش که نمونه آستر کردنش رو دیدیم و میذارن تا شب عروسی که مادر عروس به کمک دخترش میاد نون میپزه، یادش میده نون پختن و بعد دیگه همه نون هم میذاره داخل همون سفره و بهش هدیه میده، سردست میکنن و جایزه عروس میبرن خونه عروس که به برکت سالش باشه. این هم یکی از چیزایی بود که از بین رفته بود کاملا و برای احیا شدنش به هر حال یه سختیایی داشت که ما شبانه روز من یادم که نشستم برای احیا کردنش. از این نمونه قدیمیش که الان مربوط به 100 سال هستم، یعنی مهندسی معکوسش کردم، هی اینا رو با سوزن بیرون آوردم
نگاه کردم ببینم چجوری پیچ میخوره، چجوری اصلا بافته میشه و به هر حال متوجه شدم و بافتم و امروزم شاهد این هستیم که تعداد زیادی از هنرآموزان دارن به هر حال آموزش میبینن و 170 تقریبا نفر هستن که آموزش دیدن و میتونن انشالله به نسل آینده انتقال بدن و این اثر دیگه هیچ وقت به دست فراموشی سپرده نشه انشالله. اکثر چیزهای قدیمی بافت ها هستن. بافتی که هست بهش میگن توشه‌دون، از همون جنس سفره بافی از نخ پنبه هستش و توشه‌دون قدیم بوده. داخل این نون خشک هر چیزی میریختن برای مسافرت ها یا چیزایی حتی با ارزششون مثل چمدون امروز ما، ولی با یه خصوصیتی که اعتبار بیشتری داشت. الان 1000 تا قفل میخواد ولی این موقع بندها توی هم رد میشدن. این بندها توی هم رد میشدن، هر کدوم توی آخر کار با یه بند دیگه میبستن ولی این امر بوده دیگه. هیچ کس به حریم کسی ده. نقوشی که داره باز هندسی هستم بسیار عالیه ولی این مال ایل عرب هست که توشه‌دونشون مثل ما بافته شده ولی نوع کارشون گبه هست. عرب کجا هست این؟ آل خمسه. ایل خمسه هست ببخشید، مربوط به هارونی شهر ما ولی ایلات جز ایلات خمسه هستن دیگه. این هم سفره پنبه‌ای هست، باز دوباره سفره خمیر ما. این خورجینش هست، خورجین برای چرخ هست، بزرگترش برای موتور هست میزدن اینا، از همین جنس سفره پنبه‌ای ها. بعد این توشه‌دون قدیمی هست، باز سفره که باعث آستر میکردن. اینم یه نمونه سفره قدیمه که گفتنشو مادر عروس گفتم که باید آسترش کنه اینو و مراسم سرسفره میگرفتن. و نمونه کارهای ورنی بافی، یعنی چنته ورنی از به اصطلاح مدل بافت ورنی مربوط باز به ایل قشقایی هست. این باز توشه‌دون خودمونه. اینم توشه‌دون توشه‌دونا مربوط به همین ابرکوه. اینا ابرکوه، اون که گفتم آره اونم ابرکوه. این نه، اینا مربوط به ایل به اصطلاح قشقایی ها هستن. قشقایی. آره این یکی بهش جوال میگن، محل نگهداری آرد و گندم در گذشته بوده. خب دیگه از عروسک‌هایی که ما جزء عروسک‌های بومی سنتی این منطقه هستش، آرسوک جلی هست. آرسوک در گویش محلی ما به عروسک آرسوک و به جل به تکه پارچه جل میگیم و این عروسک خصوصیتی که داره از تکه پارچه ها یعنی هر دوریختنی استفاده میشه و بحث زیست محیطی داره و به طبیعت باز برمیگرده و داخل اینا ارزن هستن. مادر بزرگا ارزن میریختن یا علوم ما میگیم اصطلاحاً و وقتی علوم میریختن بچه‌ها میتونستن اینو پارش کنن و ارزناشون رو بیرون بیارن، علوما رو و جلو پرنده ها بریزن و یه ارتباط خوبی با به هر حال حیوان داشته باشن و اونم باز میتونه کمک بکنه به اون مسئله صلح. و همین هم باعث شد تو سفر جایجاگات 2020 آقای راجا گوپال نماینده شهردار ژنو که حالا امضاش هم هست اون آقای یان فرانسه، تا این سفر نماد صلح جهانی رو به ما بدن و این عروسک هم نماد صلح جهانی رو میگیره. مجله مهر پارسه کار میکنه این عروسک رو روی جلدش، گیریمش کار میکنه. خب این اهمیتش رو نشون میده که این عروسک های پارچه‌ای به هر حال جایگاه خودشون ان شاءالله بین اون عروسک های خارجی باز کنن. این عروسک هم در تاریخ 18/10/1196 در فهرست آثار ناملموس به ثبت رسید شیوه ساختش و یه عروسک دیگه داریم به نام اعلا و رعنا. این عروسک اعلا و رعنای ابرکو یکی از عروسک‌های آیینی سنتی این شهرستان هست که نمونه قدیمیش رو شما اگه نگاه کنید مربوط به 150 سال پیش این کنار ما عکسش رو زدیم. تا چند وقت پیش مهمون ما بود دیگه، تحویل به صاحبش دادیم و الگو برداری کردیم و نمونهش رو برای موزه هم فرستادیم و پرونده ثبتش هم دادیم. انشالله ثبت ملی هم خواهد شد. توی این منطقه ابرکو لباس‌های سنتیشون رو از دوره قاجار زیجمه هست، زیجمه کوتاه و این زیجمه کوتاه یه نظامی داره که حالا توی چمدون هست آوردن بیرون نشون میدیم. و این نوع دوخت سیاه دوزیش که بیابرو مشهور هست، خیلی به اصطلاح جالب هستش، توی کشور منحصر هست به این دوخت و اونا کله قندی ها هستن که این شکل گل رو نشون میده. دوخت کله قندی بهش میگن و بیابرو. برای بچه‌ها هست این برای خانم‌ها. زیجمه یه نظامی هم پوشیده میشه برای بیشتر زنان به اصطلاح خان و خانزاده ها. اعیونا به اصطلاح میپوشیدن و خانمایی که به اصطلاح رعیت و اینا اونا بلند بوده بهش گفتن زیجمه بلند. این بهش میگن زیجمه کوتاه. اینم لباس بچه نوزاده که باز از همین نوع سیاه دوزی انجام شده به نام بیابرو. بند قنداق بچه، یل بچه،
یل، ما به کت میگیم یل. حالا اینجا این مال چند سال پیشه؟ اینا همه مال 100 سال به بالا. 100 سال؟ بله. خدمت دارم. خب ما لباس اشاره کردم برای زیج و کوتاه، گفتم زنهای خانها میپوشنن. اینم یکی از شلوارهای خیلی قدیمی هست، یه نظامی بهش میگن، مربوط به بانوان هست. این لباس مردونه هست که باز بیا برو داره که همون اصطلاح سیاه دوزی، ببینید چقدر زیباست. بیش از 100 سال این قدمت داره لباس. نوع دوختش متفاوت هست و بزرگ بودنش هم اینه که کمربند میخوره این لباس. یه کمربند مشکی میاد دورش و چین، حالت چین چین میشه پایینش، یق به اصطلاح قابی بهش میگن. الان هم مد شده یه سری از این طرها. طرها دیگه مد شده و این که دیگه مربوط به سالیان سال، حتی سر آستینش نوع دوختای چیزش اگه نگاه کنی اینجا دکمه‌ای که با دست زدن و حتی نوع این سیاه دوزی 100 سال قدمت داره. بیش از 100 سال. بیشتر. این بیش از 100 سال. لباس 100 سال پیش رو ندیده بودم که البته حالا توی یه سری عکس‌ها بود، ولی به این زیبایی هم لباس خان‌ها رو من ندیده بودم تا الان از نزدیک، که آقا حامد زحمت کشیده و پیدا کرده و اینا رو نگهداری میکنه ازشون. این سفیداب عروس هستش که در گذشته رسم بوده، سفیداب و صابون عروس که گل حالا محمدی روشه اینا رو به طریقای خاصی درستش میکردن و حتما هم عروس باید تا اولین زایمانش همراه خودش داشته باشه و به حمام ببره، یعنی از عقدش، عروسیش و اولین زایمان اصلا رسم بوده و الان هم حتی هستن که سفیداب عروس رو به این صورت حالا برای چشم نظر میبرن. اون چیزش هم که سفیدابای گلولش هم که برای استفاده هست و بهترین اسکراب هست برای از بین بردن لکه های صورت و بدن که واقعا به صورت طبیعی هست و از قدیم الایام هم مورد استفاده قرار گرفته و مورد تایید مردم. این هم از صنایع دستی ابرکو که آقای حامد اکرمی زحمتش رو کشیدن و توضیح دادن در مورد کارهایی که انجام میدادن و خدا رو شکر که یه نفر از دلسوز که داره یه کاری رو میکنه که این صنایع دستی، این هنرها به نسل‌های بعدی هم برسه. یه ویدیو میذارم این بالا که مربوط به جای تاریخی ابرکو هست، ویدیو قبلی. برید اون ویدیو هم حتما ببینید، جای قشنگی رو رفتیم. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره که با این کار حمایت خیلی بزرگی میکنید از من. دمتون گرم که تا الان با من همراه بودید. منتظر ویدیو بعدی باشید.